برای من مهم نیست که انسان باید آزاد باشد و اصلاً برای من مهم نیست که انسان چگونه میتواند به آزادی برسد. تنها پرسشی که میتواند برای وجود من وجود داشته باشد این است که چرا آزادی در همه اون چیزی که خودش رو نشون میده، در همه اون معنیزاییش، در همه اون فهمش، در همه اون تاریخ بیپایانش، چرا این آزادی همواره در یک تقاضای ناتمامه؟ چرا نه تنها من بلکه همه انسانها نمیتونن از تقاضای رسیدن به اون آزادی یک بار و همیشه فارغ و رها باشند؟ چرا ما در رسیدن به آزادی، در این تقاضای رسیدن به آزادی اسیر هستیم؟ چرا ما نمیتونیم از این تقاضا آزاد بشیم؟ چرا نمیتونیم رها بشیم؟ چرا این تقاضای رسیدن به آزادی من و تو رو در خودش به آنچنان اسارتی در آورده که تنها و تنها فقط تصویر مرگ میتونه ظاهراً به اون تقاضا پایان بده؟ چرا این تقاضا باید وجود داشته باشه؟ پس آزادی مثل هر کلمه معنیزای دیگه در حیطه فکر فقط میخواد خودش بدونه. آزادی در تقاضای دانستن خودشه. آزادی یک خودخواهی مطلق در حیطه باوری و اون عقیدتی هستش که فکر خلق میکنه که همواره بتونه خودش رو بفهمه، بتونه خودش رو بدونه. و آزادی برای اینکه بتونه همواره خودش رو بدونه هیچ چاره ای نداره جز اینکه اسارت رو خلق بکنه. شما چطور میتونی در تقاضای آزادی باشی؟ شما چطور میتونی تصویری از آزادی در فرداها داشته باشی اگر که هر لحظه وجودت رو در اختیار اسارت قرار ندی؟ و این دانستن آزادی است که میخواهد خودش را در اون واقعیت اسارتزایی خلق بکنه که بتونه تجربه بشه. پس آزادی نه تنها میخواد خودش رو بدونه بلکه آزادی میخواد خودش رو در این تقاضای رسیدن به خودش رو تجربه بکنه. چطوری آزادی میتونه خودش تجربه بکنه؟ زمانی که اسارت رو واقعیت ببخشه. پس اسارت هیچ چیزی جز خلق شده در تقاضای رسیدن به آزادی نیست. به عبارت دیگر اسارت هیچ چیزی جز همون آزادی نیست و آزادی هیچ چیزی جز همون اسارت نیست. و تو میخوای اینو بدونی. تو نه اینکه تو کسی باشی که بخوای بدونی بلکه اون باور و اعتقاد در خلق تو میخواهد خودش رو بدونه. تویی که خودت رو آزادی خواه میدونی در واقع این تقاضای آزادی در ساختن تو هستش که میخواد خودش رو بدونه و این دونستن تقاضایی است ناتمام. و این همه آزادی است که باید از آن آزاد شد. و حتی این کلمه یک باید که باید از آزادی آزاد شد این هم یک مکانیزم خودفریبانه همان تقاضای آزادی در رهایی از اسارته.
چیزی نیست که باید ازش آزاد شد. آزادی نیست که باید به اون رسید. و این تناقض ماهیت بنیانی و اساسی بس حیرت انگیز فکر هستش که در خودش هم اسارت رو میسازه و هم آزادی رو میسازه و هم اینکه آزادی به این شکل اسارت رو میشناسه و خلق میکنه و اسارت به این شکل آزادی رو میسازه و خلق میکنه. این تناقض یک دورانه. این تناقض یک حرکت چرخشی است. در همه اون جوابها و پرسشهایی که در خودش خلق میکنه، اینکه ما چگونه میتوانیم به آزادی برسیم، اینکه ما چگونه میتوانیم از اسارت رها بشیم. اسارت و آزادی و آزادی و اسارت و جوابها و پرسشها و پرسشها و جوابها.